اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا السماء انشقت، هنگامی که آسمان شکافته شود. و اذنت لربها و حقت، و به فرمان پروردگارش گوش دهد و تسلیم شود و سزاوار است که چنین کند. و اذا الارض مدت، و هنگامی که زمین گسترده و هموار شود. و القت ما فیها و تخلت، و هر چه را درون خود دارد بیرون ریزد و تهی گردد. و اذنت لربها و حقت، و به فرمان پروردگارش گوش دهد و تسلیم شود و سزاوار است که چنین کند. یا ایها الانسان انك کادح الى ربك کدحا فملاقیه. ای انسان، بیگمان تو در راه رسیدن به پروردگارت سخت تلاش و کوشش می‌کنی، پس او را ملاقات خواهی کرد. فاما من اوتی کتابه بیمینه، پس اما کسی که نامه اعمالش به دست راستش داده شود. فسوف یحاسب حسابا یسیرا، به زودی به حسابی آسان محاسبه می شود. و ینقلب الی اهله مسرورا، و شاد و مسرور به سوی خانواده اش باز می گردد. و اما من اوتی کتابه وراء ظهره، و اما کسی که نامه اعمالش از پشت سرش به او داده شود. فسوف یدعو ثبورا، پس به زودی مرگ و نابودی را می طلبد. و یصلی سعیرا، و به آتش جهنم شعله ور درآید. انه کان فی اهله مسرورا، بیگمان او در دنیا میان خانوادی خود شادمان بود. انه ظن ان لن یحور، به راستی او گمان میکرد هرگز باز نخواهد گشت. بلی ان ربه کان به بصیرا، آری، همانا پروردگارش نسبت به او بینا بود. فلا اقسم بالشفق، پس به شفق سوگند میخورم. واللیل وما وسق، و سوگند به شب و آنچه را فرو میپوشد. والقمر اذا اتسق، و سوگند به ماه چون کامل شود. لتركبن طبقا عن طبق، که شما پیوسته از حالی به حال دیگر منتقل میشوید. فما لهم لا یؤمنون، پس آنان را چه شده که ایمان نمیآورند؟ و اذا قرئ علیهم القرآن لا یسجدون، و هنگامی که قرآن بر آنها تلاوت شود سجده نمی کنند. بل الذین کفروا یکذبون، بلکه کسانی که کافر شدند پیوسته آیات الهی را تکذیب می کنند. والله اعلم بما یوعون، و خداوند به آنچه در دل پنهان می دارند داناتر است. فبشرهم بعذاب علیم، پس ای پیامبر آنان را به عذابی دردناک بشارت ده. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون، مگر کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند
که برای آنها پاداشی قطع نشدنی است.